بعضی از آدما به دوستای صمیمیشون بیشتر از خانوادهشون اعتماد دارن و با اونا رفت آمد میکنن و ترجیح میدن سفره دلشون رو پیش اونا باز کنن تا نزدیکانشون. امروز قرار جدیدترین، عجیبترین و طولانیترین گروگانگیری تاریخ رو بشنوید که توی ایران در شهر رشت رخ داد. مطمئنم در مورد این پرونده زیاد شنیدید و هر بار که جزئیات بیشتری میشنوید بیشتر گیج میشید. با وجود اینکه این پرونده پر از نقطه‌های تاریک و مبهمه و اصلاً جزو اون دسته از پرونده‌هایی نیست که خودم به شخص دوستش داشته باشم، اما به درخواست شما کاور شد. به کانال کریمینال شادوز خوش اومدید و اگر مخاطب پرونده‌های جنایی هستید اول این ویدیو رو لایک کنید و تا آخرش کنارم باشید. بریم به سال 1400. شهر رشت هنوز ویروس کرونا توی کشوره و داره جون خیلی از مردم رو میگیره. مدارس و دانشگاه‌ها کلاس هاشون به صورت آنلاین برگزار میشد و رفت و آمد نکردن با فامیل و دوست و آشنا تا حدی برای مردم طبیعی شده بود. اما خانواده‌هایی هم بودن که با وجود این ویروس همچنان به رفت و آمدهاشون ادامه میدادن و خانواده علمخواه یکی از همون خانواده ها بود. پدر خانواده مرتضی علمخواه وکیل پایه یک دادگستری بود، وضعیت مالی فوق‌العاده‌ای داشت و طبق گفته اطرافیانش مرد فوق‌العاده با خدا و انسان دوستی بود و به شدت به خانواده‌اش اهمیت میداد. همسرش زینب یک خانم مذهبی و معتقد بود و البته خانه‌دار هم بود، اما بیشتر وقتش رو با جلسات قرآن و کلاس و دعا و روزه پر می‌کرد. این خانواده 3 بچه داشتن، 7، 14 و 19 ساله که هر 3 توی اون دوره محصل بودن و مدرسه میرفتن، اما به خاطر ویروس کرونا کلاس هاشون به صورت آنلاین برگزار میشد. البته گاهی پیش می اومد که توی یک هفته کلاس هاشون بین 2 تا 3 جلسه به صورت حضوری توی مدرسه برگزار شه. مادر زینب یعنی مادر بزرگ بچه ها رفت آمد زیادی با این خانواده داشت و میشه گفت این خانواده به صورت جمعی توی یک ساختمون زندگی میکردن. حدوداً 60 ساله بود و همیشه بانی کلاس و جلسات قرآن یا مراسمات مذهبی توی خونه خودش بود و توی طبقه پایین خونه یک سویت کوچیک داشت که از اون به عنوان حسینیه استفاده میکرد. این خانواده توی محله منظریه رشت، یکی از محله‌های مرفه شهر زندگی می‌کردن، توی یک ساختمون 3 طبقه. طبقه اول یا همون همکف یک سویت کوچیک داشت که مادر زینب یعنی مادر بزرگ بچه‌ها سالها پیش اونجا رو به عنوان حسینیه تزیین کرده بود و مراسم‌هاش رو توی اون برگزار می‌کرد و کنارش انباری و پارکینگ بود. توی طبقه دوم خودش و پدر بزرگ بچه ها ساکن بودن و توی طبقه سوم زینب و مرتضی به همراه 3 بچه هاشون. در واقع این ساختمون متعلق به این خانواده بود و هیچ کس به جز خودشون توی این ساختمون رفت آمد نمی کرد. زینب یک دوست صمیمی به اسم فاطمه داشت که 10 الی 12 سال با هم در ارتباط بودن و این دوستی از جلسات قرآن و دعا شکل گرفته بود. توی یکی از مراسم‌های مذهبی که مادر زینب توی اون حسینیه برگزار کرده بود، فاطمه به همراه مادرش هم شرکت کرده بودن و اینجوری میشه که فاطمه و زینب با هم دوست میشن و البته این دوستی فقط بین اونها شکل نمیگیره و مادرهاشون هم با هم یه رابطه صمیمانه‌ای رو شکل میدن و این رفت آمد شکل و بوی رفت آمد خانوادگی میگیره. البته که مادر فاطمه بیشتر از فاطمه به این مراسم ها می اومد، اما صمیمیت بین زینب و فاطمه به قدری زیاد شده بود که تصمیم گرفته بودن خودشون با هم رفت آمد خانوادگی داشته باشن. فاطمه متأهل بود و بچه هم داشت و شناخت کاملی نسبت به این خانواده یعنی خانواده علمخواه پیدا کرده بود. چون اینقدر که زینب و مادرش با فاطمه درد و دل می‌کردن و از جزئیات زندگیشون بهش میگفتن، با خانواده خودشون یا اقوام خودشون درد و دل نمی‌کردن. و فاطمه جزئیاتی رو از زندگی این خانواده میدونست که حتی فامیلاشون هم نمیدونستن.
مثلا کوچکترین چیزی که فاطمه از این خانواده میدونست این بود که این خانواده کلی ملک و املاک دارن، کلی طلا دارن و 3 ماشین. همچنین فاطمه از میزان درآمد مرتضی یعنی پدر این خانواده کاملا باخبر بود و زینب از روی سادگی جزئیاتی رو بهش گفته بود که هیچ کس نمیدونست. توی درد و دلهاش بهش گفته بود مرتضی هر چیزی که میخره به نام من میکنه و هیچ چیزی به نام خودش نداره. با وجود اینکه همه مردم توی اون دوره توی قرنطینه بودن به خاطر کرونا، یک روز فاطمه با زینب همسر مرتضی علمخواه تماس میگیره و زینب و مادرش رو دعوت میکنه خونه یکی از همکارهاش برای یک مهمونی و دور همی زنونه. از اونجایی که زینب به فاطمه اطمینان کامل داشت، توی 15 بهمن سال 1400 دست مادرش رو میگیره و به منزل همکار زینب که توی محله یخسازی رشت کوچه حقدانی بوده میرن. اما اون خونه همکار فاطمه نبود و فاطمه اون خونه رو موقتاً اجاره کرده بود. بعد از رسیدن زینب و مادرش به اون خونه، فاطمه جوری وانمود میکنه که شما نسبت به بقیه زودتر رسیدین و ازشون با شیر قهوه پذیرایی میکنه. توی بعضی از خبرگزاری ها گفتن آب میوه، اما توی اکثر گزارش ها نوشته شده پذیرایی با نسکافه صورت گرفته که این منطقی تره، چون توی بهمن ماه وقتی هوا سرده مهمون از در میاد شما بهش آب میوه نمیدین، طبیعتاً یا چای یا قهوه. نیم ساعت بعد زینب به مرتضی پیام میده که مادرم خوابیده و من حال مساعدی ندارم، میخوام برگردم اما نمیتونم، میتونی بیای دنبالم؟ مرتضی با دیدن این پیام نگران میشه و سریعاً خودش رو به اون لوکیشن و آدرسی که زینب براش فرستاده بوده و قرار بوده توی اون لوکیشن مهمونی زنونه برگزار بشه میرسونه. وقتی به اون آدرس میرسه زنگ خونه رو میزنه و فاطمه در رو براش باز میکنه و همه چیز طبیعی بوده. یک احوال پرسی گرم با هم داشتن بدون هیچ نگرانی یا استرسی. وقتی وارد خونه شد همسرش رو دید که به دیوار تکیه داده و نیمه هوشیاره. سراغ مادرزنش رفت و هرچی تکونش داد تا بیدارش کنه متوجه شد اصلاً بیدار نمیشه. فوراً با اورژانس تماس گرفت، اما قبل از رسیدن اورژانس در خونه باز شد و 2 مرد غریبه و تقریباً هیکلی از در وارد شدن و با قمه به مرتضی حمله کردند. و جالب اینجا بود که اون 2 غریبه اصلاً صورتشون رو نپوشونده بودن. توی پرونده های جنایی وقتی فردی به کسی حمله میکنه طبیعتاً صورتش رو میپوشونه و وقتی اون فردی که حمله کرده صورتش رو نپوشونده این به معنی اینه که اون فرد اصلاً ترس از دستگیر شدن نداره، یا شایدم برنامه‌ای داشتن که خیالشون راحت بوده که به هیچ عنوان دستگیر نمیشن و این خطرناکتره. وقتی ضارب به شما اجازه میده صورتش رو ببینید این به این معنیه که خیالش راحته شما قرار نیست زنده از دستش فرار کنید و خیالش راحته که قرار نیست زنده بمونی که بخوای لوش بدی. فاطمه از دیدن این 2 به هیچ عنوان شوکه نشده بود و داشت عادی رفتار میکرد. زینب که تو حال خودش نبود، مادرش هم که بیهوش بود. مرتضی اول فکر کرد که این 2 یا دزدن یا زورگیرن، اما وقتی خونسردی فاطمه رو دید متوجه شد نه دزدن نه زورگیر، بلکه الان فاطمه با این 2 همدسته چون اصلا نترسیده. توی اون شرایط حمله و دعوا و درگیری مرتضی متوجه شد اورژانس رسیده، اما فاطمه و همدستاش از پنجره ساختمون به اورژانس گفتن مشکلمون حل شده، بیمارمون حالش خوبه، اصلا نیاز نیست شما بیاین بالا و اورژانس رو دست به سر کردن. اورژانس محل رو ترک کرد و اون 2 مرد موبایل ها و کارت بانکی های این خانواده رو با تهدید با قمه گرفتن و بهشون گفتن قصد داریم شما رو بکشیم، الانم چند نفر رو برای کشتن بچه هاتون فرستادیم خونتون، پس بهتره با ما همکاری کنید. به این خانواده گفتن صداتون به هیچ عنوان نباید در بیاد و اونها رو توی یک اتاق تاریک
حبسشون کردن و کلی قرص خواب‌آور به خوردشون دادن و در نهایت بهشون داروی بیهوشی تزریق کردن و بیهوششون کردن. با همین روال زینب و مرتضی و مادر زینب رو توی اون خونه حبس کردن و مدام بهشون داروهای قوی میدادن. توی این یک هفته‌ای که خبری از این 3 نفر نبود، 3 تا بچه‌ها و پدر بزرگ خانواده به شدت نگرانشون بودن. فاطمه به خوبی شرایط رو مدیریت کرده بود. گوشی زینب رو گرفته بود و از گوشی زینب به بچه‌ها مدام پیام میداد و بهشون میگفت نگران نباشید، ما حالمون خوبه. کرونا گرفتیم و الان پیش خاله فاطمه ایم، اون داره از ما نگهداری میکنه. فاطمه از زبون زینب به بچه‌ها پیام داده بود که خاله فاطمه قراره بیاد خونه برای ما یکم وسیله و لباس بیاره. چندین بار با چاقو گذاشتن زیر گلوی زینب تهدیدش کرده بودن که باید تلفنی با بچه‌ها تماس بگیری، باهاشون صحبت کنی و چیزی بروز ندی تا خیالشون راحت بشه. اگر به کوچکترین چیزی شک بکنن بچه‌هاتو میکشیم. گروگانگیرها 150 میلیون از حساب این خانواده برداشت کرده بودن و به این خانواده گفته بودن ما اون پول رو دادیم به چند تا آدم کش که اگر روزی وقتی شما رو ول کردیم شما علیه ما کاری انجام دادید اونا بیان شما رو بکشن. مرتضی بهشون میگه خیالتون راحت، ما علیه شما هیچ کاری نمی کنیم. تو رو خدا آزادمون کنید، از جونمون بگذرید، به بچه هامون آسیب نزنید. هر چیزی که بخواین بهتون میدیم، پول، طلا، هر چیزی که داریم. اما بیفایده بود چون گروگانگیرها داشتن وارد فاز دوم نقششون می شدن. فاطمه تمام این مدت با خواهر زینب در حال چت کردن بود و بینشون پیام‌های زیادی رد و بدل شده بود و مدام به خواهر زینب می گفت مادرت و خواهرت و شوهر خواهرت کرونا گرفتن و من مشغول پرستاری از این 3 نفرم. خواهر زینب با تصور این که فاطمه دوست صمیمی خواهرش و دوست خانوادگیشونه فکرش هم نمی‌کرد که این زن در حال فریب دادنشه و چنین حادثه وحشتناکی رو داره برای خانوادهش به وجود میاره. در ادامه نقشه‌های شومش خواهر زینب رو هم به اون خونه دعوت میکنه اما به شکلی کاملا متفاوت. خودش رو جای زینب جا میزنه و به خواهر زینب مسیج میده و میگه برام چند دست لباس بیار و بعد از اینکه خواهر زینب به اون لوکیشن میرسه از خواهر زینب هم مثل بقیه با قهوه پذیرایی میکنه و بعدش هم همون بلا سر خواهر زینب میاد. بیهوشی و اسارت. نقشه هاش فوق‌العاده خلاقانه بود چون این بار از گوشی خواهر زینب استفاده میکنه و به برادر زینب یعنی دایی این خانواده مسیج میده. بهش میگه اومدم به زینب و مامانینا سر بزنم، براش لباس آورده بودم، میخوام برگردم خونه، میتونی بیای دنبالم؟ و با این ترفند دایی خانواده یعنی برادر زینب هم به اون لوکیشن کشونده میشه. و همون بلاهایی که سر بقیه اعضای خانواده اومده چندین برابر بیشتر سر دایی این خانواده میاد. به خاطر اینکه بعد از اینکه وارد خونه میشه و میبینه اعضای خانواده بیحال افتادن توی خونه و فاطمه داره از اینا پرستاری میکنه به یه چیزی شک میکنه. اما متاسفانه قبل از اینکه شک بکنه مقداری از اون قهوه رو خورده بود و با وجود اینکه داشت بیهوش میشد و از حال میرفت شروع کرد به تقلا کردن و درگیر شدن با گروگانگیرها. گروگانگیرها برای اینکه بتونن مهارش کنن تا تقلا نکنه داروی بیهوشی بیشتری بهش تزریق میکنن. فاطمه این بار میره خونه خانواده علمخواه تا 3 تا بچه‌ها و پدر بزرگ رو از حال این 3 نفر با خبر کنه چون مثلا کرونا گرفتن و توی قرنطینه‌ان. به بچه‌ها و پدر بزرگشون میگه نگران نباشید، مادر منم کرونا گرفته و از اونجایی که من تزریقات بلدم دارم بهشون رسیدگی میکنم و پرستاریشون میکنم، به زودی خوب میشن و برمیگردن. از اونجایی که زینب و مرتضی مدام نگران سلامتی شمان ازم خواستن یه سری قرص و دارو برای شما بیارم تا بخورید که و خدایی نکرده شما مبتلا نشید. بچه ها از اونجایی که اعتماد کامل به این زن داشتن چون دوست مادرشون بود قرص ها رو میخورن و حتی پدر بزرگ این خانواده ذره شک نمیکنه که یه جای کار میلنگه، چرا باید قرص بخوریم؟
بعد از خوردن قرص پدر بزرگ بیهوش میشه، اما 2 تا از بچه‌ها اون کپسولی که فاطمه بهشون داده بود که ترکیبی از چند تا قرص متفاوت مثل قرص خواب و آرام بخش بود رو بالا میارن، اما با وجود اینکه اون قرص رو بالا آورده بودن باز هم بیهوش میشن. گروگانگیرا وارد خونه میشن، دست و پای بچه‌ها و پدر بزرگشون رو با تایزیپ یا همون بست کمربندی میبندن که این وسیله برای بستن کابل یا لوله های فلزی هم استفاده میشه. وقتی بستشه دیگه باز نمیشه مگر اینکه با یک جسم تیز اون رو به سختی ببری یا قیچی کنی. همه اعضای خانواده رو سوار ماشین خود این خانواده میکنن و قصد داشتن کل این افرادی که تا اینجا گروگان گرفتن رو منتقل کنن به خونه اصلی توی منظریه. اونها رو توی شرایط طبیعی منتقلشون نکردن، بلکه در حالتی اونها منتقل شدن که بیهوش بودن، دست و پاشون بسته بود. اونا رو مینداختن توی پتو، 4 نفری سر پتو رو میگرفتن و بعد این بنده های خدا رو مینداختن تو ماشین. ماشین این خانواده چانگان بود و با چندین بار رفت آمد بین یخسازی تا منظریه تونستن همه اعضای خانواده رو به خونه اصلی توی طبقه اول توی همون حسینیه منتقل کنن. زمانی که به هوش اومدن و چشمشون رو باز کردن متوجه شدن 9 نفر از اعضای خانواده کنار همدیگه توی خونه خودشونن. براشون عجیب بود که حین جابجا کردن اونها هیچکس به گروگانگیرها مشکوک نشده یا براش سوال نشده این افراد دارن چی رو تو پتو جابجا میکنن. و عجیبه پشت ترافیک هیچکس متوجه نشده آدمایی که توی این ماشینن خواب نیستن بلکه بیهوشن. مگه میشه کسی ندیده باشه؟ خونهشون اصلا ظاهر قبل رو نداشت. بیشتر وسایل خونه به پارکینگ منتقل شده بود و بیشترشون هم شکسته شده بود. در و پنجره های خونه رو با کاغذ و روزنامه و پتو پوشونده بودن که از بیرون نور وارد نشه و همچنین از بیرون داخل به هیچ عنوان دیده نشه. توی خونهشون دوربین مداربسته و میکروفون کار گذاشته شده بود برای شنود و اصلا شرایط خونه شرایط طبیعی نبود. اعضای خانواده فقط به هم نگاه میکردن و جرأت نداشتن کوچکترین حرفی با هم بزنن و به محض اینکه حرفی میزدن با بدترین شکنجه ها روبرو می شدن و مدام تهدید می شدن که اگر حرف بزنید یا سر و صدا کنید دونه دونتون رو میکشیم. موبایل همه اعضای خانواده رو گرفته بودن و مدام بهشون قرصای روانگردان و خواب‌آور میدادن. حال زینب به قدری بد شده بود که اصلا از خواب بیدار نمیشد. به زور بیدارش میکردن، چند قطره آب توی گلوش میریختن و دوباره زینب از هوش میرفت. این خانواده 17 ساعت از روز و توی خواب بودن و بیهوش بودن. الباقی روز رو وقتی بیدار می شدن و به هوش می اومدن بهشون وقت می دادن که غذا بخورن و دستشویی برن. اما منظورم از غذا خوردن اون غذای مقوی که شما فکر می کنید نیست. به هر کدومشون روزی یه دونه نون لواش می دادن که گاهی وقتا باید خالی می خوردن، گاهی وقتا هم در کنارش یک سوپ یا یه عدسی بهشون می دادن. اگرم خیلی بهشون محبت می کردن براشون فلافل می گرفتن و عملاً خوردن این حجم از غذا با این کیفیت هر روز به مدت 3 سال باعث کمخونی و از دست دادن چربی بدن و بافت ماهیچه‌ای میشه و گشنگی یک فشار روانی به فرد وارد میکنه که من احساس میکنم گروگانگیرها قصد این رو داشتن که این خانواده رو از نظر روانی و روحی اذیت کنن. در صورتی که خود گروگانگیرها روزی 3 وعده از بیرون با کارت آقای علمخواه سفارش میدادن و بعد از اینکه غذاشون رو تحویل گرفتن میشستن جلوی این بنده خداها و کباب و جوجهشون رو با لذت میخوردن. طبق مدارک و پیامک هایی که رد و بدل کردن و موجوده، غذاها رو از رستوران‌های گرون رشت مثل رستوران محرم یا شکم الملوک می‌گرفتن و برای خانواده علمخواه از نونوایی لواشی محل
بدون اینکه کارت بکشن با پول نقد 300-400 تا نون لواش می‌خریدن. خوردن نون اجباری بود و هر کسی که نون نمی‌خورد یا بهانه می‌آورد و اعتراض می‌کرد، سفره رو جمع می‌کردن و دیگه بهشون غذا نمی‌دادن تا اون یه نفر تنبیه شه. بابت دستشویی هر کدومشون اجازه داشتن فقط روزی 1 بار برن دستشویی، اونم در شرایطی که چراغ دستشویی باید خاموش باشه و در دستشویی باز. و بدتر از همه این بود که یکی از گروگانگیرها باید جلوی در دستشویی میستاد و این بنده خداها رو نگاه میکرد تا کارشون تموم شه، که خود این کار هم فشار روحی بدی به اون فرد وارد میکنه، چون احساس میکنه هیچ حریم شخصی نداره. زینب توی اون چند ساعتی که به هوش میومد و بیدار بود، با وجود اینکه بیحال بود و دست و پاش بسته بود، تلاش میکرد نماز بخونه و گروگانگیرها عبادت کردن و دعا خوندن رو براش منع کرده بودن، چون به شدت نسبت به زینب شناخت داشتن، میدونستن چقدر مذهبی و معتقده و جانمازش و تمام چیزهایی که میتونست باشون دعا کنه رو جمع کرده بودن و هر بار متوجه میشدن زیر لب داره دعا میخونه، به قصد کشت میزدنش. در مورد حمام کردن هم فقط ماهی 1 بار اجازه داشتن به نظافت خودشون برسن، اونم توی شرایط خاص. باید 2 نفر میرفتن حموم، همچنان باید در حمام باز می بود و پاهای اون 2 نفر رو به هم با زنجیر میبستن. هیچ هوای تازه‌ای وارد خونه نمیشد و این بنده خداها متوجه گذر شب و روز هم نمی شدن، مگر اینکه می رفتن توی دستشویی و از پشت هواکشی که توی دستشویی نصب شده بود یه مقدار فاصله بود، از اونجا می تونستن نور خورشید رو ببینن و متوجه بشن که الان روزه یا شب. هر ماه اعضای خانواده رو توی طبقات جابجا می‌کردن و مدام کنار هم نگهشون نمی‌داشتن و اجازه نمیدادن کنار همدیگه بخوابن و مدام جاشون رو با همدیگه عوض می‌کردن. خودشون هم توی یک طبقه دیگه میموندن، ولی بعضی از گروگانگیرها کنار خانواده 24 ساعته نگهبانی میدادن و چند نفر هم جلوی در میستادن. دوربین‌های مداربسته برای این نصب شده بود که اگر خانواده علمخواه با هم صحبت کنن یا به همدیگه اشاره‌ای کنن یا قصد فرار داشته باشن، مدام چک بشن و بعد از اینکه چک شدن اگر خطایی ازشون سر زد، گروگانگیرها بیان سراغشون و باز هم کتکشون بزنن. پشت در پارکینگ رو با وسایل خونه و وسایل انباری پر کرده بودن که هیچ کس نتونه از در پارکینگ وارد خونه بشه و از طریق دوربین هایی که پشت در ورودی نصب کرده بودن، رفت آمد همسایه ها و بستگان این خانواده رو زیر نظر داشتن. فاطمه اکثر فامیلا و همسایه های این خانواده رو میشناخت و هر کسی میومد دم در یا اصلا در رو باز نمیکرد یا دست به سرشون میکرد و بهانه می آورد که مریضن و قرنطینه شدن. اگر کسی پیگیر میشد و با موبایل خانواده تماس میگرفت، بهش پیام میدادن که از این خونه به تهران رفتیم و از دوربین به صورت آنلاین شما رو میبینیم، یا از طرف خانواده میگفتن نمیخوایم با شما یا فامیل و آشناها در رابطه باشیم، باهاتون حال نمیکنیم. فاطمه شروع میکنه به شایعه پراکنی کردن بین در و همسایه که این خانواده قصد مهاجرت داشتن و الان به تهران مهاجرت کردن. به یه عده دیگه هم میگه اونها مهاجرت کردن و از کشور کلن رفتن و معلوم نیست دوباره کی برگردن و همه تماسهاشون رو از زبون اون خانواده خودش جواب میداد. خیلی جالبه که از زبون این خانواده به فامیلاشون پیام میداد و بهشون میگفت ما دیگه با شما حال نمی کنیم، قصد نداریم دیگه باهاتون رفت آمد کنیم و در ارتباط باشیم و اصلا میخوایم باهاتون قطع ارتباط کنیم. و جالب تر از همه عکس العمل فامیل به این پیام ها بود. به جای اینکه براشون سوال بشه که چه اتفاقی افتاده اینا تصمیم گرفتن با ما قطع ارتباط کنن، از چی ناراحتن، چه اتفاقی افتاده، اصلا خبری از اینا نیست مدت‌ها، چی ناراحتشون کرده که دارن اینجوری رفتار میکنن. به جای همه این سوالها خیلی راحت پذیرفتن و اصلا پیگیر عزیزاشون نشدن. همسایه ها و دوستاشون هم دقیقاً همین راه رو پیش میگیرن و با خودشون فکر میکنن این خانواده بدون خداحافظی مهاجرت کردن و رفتن،
چرا یه زنگ به ما نزدن؟ فاطمه وزه توی شایعه پراکنیاش به همه گفته بود این خانواده حس میکنن همه بهشون حسودی میکنن، به موفقیتاشون، به پیشرفتاشون، برای همین تصمیم گرفتن با همه قطع ارتباط کنن. همسایه ها و دوستاشون به جای اینکه نگران این خانواده بشن، بیشتر ناراحت بودن که چرا اینا بدون خداحافظی رفتن و چقدر بی‌وفان. حتی الان که بهشون زنگ میزنیم جواب تلفنمون رو نمیدن. وحشتناکتر از همه اینجا بود که این خانواده 3 تا بچه محصل داشتن که معمولاً کلاساشون آنلاین بود یا بعضی وقتا میرفتن مدرسه، حضوری برگزار میشد. اما از بهمن ماه این بچه ها غیبت میکنن و اصلا مدرسه نمیرن، توی کلاس ها شرکت نمیکنن و برای مدرسه اصلا سوال نبود که این بچه ها چرا غیبت کردن، چرا نیومدن. نه 1 ماه 2 ماه، الان 3 سال گذشته و بچه ها اصلا مدرسه نیومدن و مدرسه نه به صورت تلفنی نه به صورت حضوری پیگیر غیبت بچه ها نشده بود. خانواده ته دلشون یه امیدی داشتن که مدرسه وقتی ببینه بچه ها غیبت کردن پیگیر بچه ها میشه تا یه دلیل موجهی برای غیبتشون پیدا کنه و اگر دسترسی به خانواده پیدا نکنه بالاخره یه راه ارتباطی پیدا میکنه تا بتونه پیگیر بچه ها بشه. مدرسه و آموزش و پرورش با دیدن غیبت دانش آموزاشون به جای خارج کردن دانش آموز از سامانه آموزشی باید به مراجع قضایی اطلاع رسانی میکردن که اگه این کارو کرده بودن، پیگیر بچه ها شده بودن، این خانواده نجات پیدا میکردن. طی این گروگانگیری شهریه مدرسه ها پرداخت میشده که یه وقت مدرسه شک نکنه و جالب تر از همه اینجاست که مدیر مدرسه میدیده شهریه پرداخت میشه اما بچه ها توی مدرسه حضور نداشتن و میگفته خب نمیان که نیان، مهم شهریه است دیگه. یکی از مسئولین مدرسه ادعا کرده که 2 بار با خانواده تماس تلفنی برقرار کرده و اون والدین توی اون تماس تلفنی به این مسئول گفتن ما قصد مهاجرت از کشور رو داریم و اصلا قرار نیست بچه ها دوباره به مدرسه برگردن. همچنین مدیر مدرسه یکی از بچه های آقای علمخواه ادعا کرده بابت غیبت بچه به منزلشون مراجعه حضوری کردن و یه نفر توی اون مکان حضور داشته و بهشون گفته که این خانواده از ایران مهاجرت کردن و اصلا اینجا نیستن دیگه. و خنده‌دارتر از همه ادعای مدیر بعدیه که ادعا کرده که خود آقای علمخواه رفته مدرسه، شهریه رو کامل پرداخت کرده و پرونده تحصیلی بچه رو تحویل گرفته و گفته که ما قصد مهاجرت داریم و داریم از ایران میریم. دقیقاً زمانی که توسط گروگانگیرها اسیر بودن. مرتضی علمخواه تمام صحبت‌های مسئولین مدرسه ها رو رد میکنه و تکذیب میکنه و میگه ما وقتی گروگان گرفته شده بودیم گروگانگیرامون اجازه نمیدادن یه دستشویی تنهایی بریم. چطور من اومدم مدرسه، شهریه پرداخت کردم و پرونده تحصیلی بچه‌مو بهم تحویل دادین؟ قبل از اینکه ادامه پرونده رو بشنوین باید بهتون بگم که آقای علمخواه بعد از گروگانگیری وقتی به یکی از مدرسه ها میره و براشون تعریف میکنه که اونا درگیر یک گروگانگیری بودن و توی خونه خودشون اسیر شده بودن، به خاطر همین بچه ها نتونسته بودن بیان مدرسه و توی کلاس ها شرکت کنن، مدیر مدرسه و عوامل به جای اینکه ازش دلجویی کنن یا دلداریش بدن بهش میگن بچه شما توسط مدرسه از سامانه آموزشی خارج شده و اگر شما میخواین پرونده بچه‌تون رو بگیرین باید مبلغ 7 میلیون تومان به مدرسه پرداخت کنید و بابت اون 2.5 سال که بچه‌تون غیبت کرده جریمه پرداخت کنید. هدف اصلی این گروگانگیری دزدی اموال و بالا کشیدن دارایی‌های با ارزش این خانواده بود. اونا فقط دنبال پول و طلا نبودن بلکه دنبال اسناد و منتقل کردنشون به اسم خودشون بودن. خانواده علمخواه وقتی اعتراض میکردن یا صبرشون لبریز میشد سر و صدا میکردن یا صحبت میکردن گروگانگیرها اونها رو تهدید میکردن و یه سری آدم
توی راه پله ها با زنجیر به راه پله میکوبیدن و اونها تهدید میشدن به این که میگیم اون آدما بیان پایین با زنجیر بلایی سرتون بیارن که تو خوابتونم نمیبینید، یا زنا رو میبریم پایین بلایی رو که نباید سرشون میاریم. گروگانگیرها سابقه دار بودن و هیچ ترسی از کسی نداشتن. با تهدید و شکنجه و اجبار از همه خانواده وکالت گرفته بودند. بیشتر اموال به نام زینب بود و بخش کوچیکی به نام پدرش و برادرش بود. زینب رو مجبور کردن تا باهاشون به دفتر اسناد رسمی بره و املاک رو منتقل کنه به اسم گروگانگیرها. اما قبلش طنابی رو به لوستر بستن و پسر زینب رو از سقف آویزون کردن. بهش گفتن اگر کوچکترین اشتباهی ازت سر بزنه حین انتقال اموال، همدستمون که اینجاست رو با خبر میکنیم تا دخل پسرت رو بیاره. زینب فقط اشک میریخت و ناچار بود هر چیزی که ازش میخوان رو به خاطر بچهش قبول کنه و انجام بده. میبرنش محضر و توی مسیر بهش میگن اگر اونجا خطایی ازت سر زد یا ریاکشن عجیبی از خودت نشون دادی به همدستمون خبر میدیم سر از تن پسرت جدا کنه. حالا خود دانی، همکاری کن. بعد از انتقال تمام اموال و سرقت همه طلاها، عملاً دیگه گروگانگیرها با این خانواده کاری نداشتن و جالب توی این 3 سال تمام قبض‌های خونه مثل آب و برق و گاز از گوشی و حساب آقای علمخواه توسط گروگانگیرها پرداخت می شده. تمام هزینه نگهداری این خانواده توسط خودشون با کارت بانکی خودشون پرداخت شده بوده. توی خونه یک بوفه داشتن که توش ظرف‌های دکوریشون رو نگه می داشتن. این گروگانگیرها کل بوفه رو خالی کرده بودن و به جاش بوفه رو پر کرده بودن از دارو و قرص‌های خواب‌آور، زرنگ و سرم و داروهای روانگردان. همه اینها با پول این خانواده خریده شده بود و داشتن از پول این خانواده استفاده می‌کردن تا این خانواده رو توی بیهوشی و خواب نگه دارن تا نتونن مقاومت کنن یا فکر فرار به سرشون بزنه. در واقع گروگانگیرها یک داروخانه کامل درست کرده بودن که اگر کسی بیمار شد یا نیاز به درمان‌های سرپایی داشت خودشون بتونن از پسش بر بیان تا پای دکتر و اورژانس به این خونه باز نشه. مردم بعد از انتشار عکس‌های این خانواده باورشون نمیشد که این خانواده با این شرایط زندگی کرده باشن، چون نه چهره‌هاشون شبیه به کسایی بود که مدام مواد و دارو مصرف کرده باشن، نه شبیه کسی بودن که 3 سال جز نون لواش و سوپ و فلافل چیزی نخورده. همه مردم انتظار داشتن عکس‌های این خانواده رو توی شرایطی ببینن که لاغر و کثیفن یا نتونستن اصلاح کنن. اما باید بهتون بگم که این عکس‌ها چندین ماه بعد از رهایی از دست گروگانگیرها گرفته شده. پس طبیعیه که به ظاهر خودشون رسیده باشن، اما عکس و فیلم‌های از اون دوره موجوده که به هیچ عنوان رسانه‌ای نکردن که اگر رسانه‌ای میشد برای مردم قابل باورتر بود. البته اینم باید بگم که رسانه‌ای نشدن اون عکس‌ها بخشیش به خاطر نارضایتی این خانواده است. دوست ندارن کسی از دوست و فامیل و آشنا اونها رو توی اون شرایط ببینه. ولی خودم به شخصه با پرونده هایی که عکس و فیلم های واقعی از اون لحظات وجود داره و رسانه‌ای میشه رو بیشتر ترجیح میدم. اما توی پرونده های ایرانی طبیعیه که دست و بالمون یه مقدار بسته باشه، به خاطر اینکه خیلی از اطلاعات یا عکس و فیلم ها منتشر نمیشه. همچنین شما توی عکس ها خونه رو مرتب میبینید، در صورتی که این خونه اصلا توی اون 3 سال این شکلی نبوده و این پرونده دیرتر رسانه‌ای شد چون هنوز چند نفر از عوامل گروگانگیرها دستگیر نشده بودند. آقای علمخواه وکیل پایه 1 دادگستریه و طبیعیه که موکلین و همکارانی داشته باشه که طی این 3 سال هیچ کدومشون پیگیر این فرد نشدن و اصلا توضیحاتی بابتش داده نشده که مگه میشه هیچ موکلی نداشتی که پیگیرت شه که چجوری یهویی غیبت زده، یا همکاری نداشتی که از این غیبت طولانیت تعجب کنه و پیگیرت شه؟ اگر مثل وکلای دیگه آقای علمخواه هم توی اون دوره پرونده رو پذیرفته بوده،
طبیعیه که باید به خاطر اون موکل و پروندش توی دادگاه حضور پیدا کنه. چطور مقامات قضایی برای پیگیری غیبتش در جلسات دادگاه کاری نکردن؟ شایدم پرونده‌ای رو توی اون دوره قبول نکرده بوده، اما اینکه همکارانش پیگیرش نشدن باز جای تعجب داره. قطعاً میدونید عدم حضور در دادگاه برای وکلا تخلف محسوب میشه و توبیخ میشن یا در مراتب بالاتر مجازات انفصال از خدمت داره براشون. خلاصه که مشخص نیست فعالیت‌های کاری این پدر در طی این 3 سال به چه صورت بوده و خودشون هم به هیچ وجه توضیحی ندادن. این باند گروگانگیر کارشون رو از هشتگرد شروع کردن و فاطمه رئیس این باند بود و اون موقع توی هشتگرد به عنوان حسابدار برای یک کارخونه‌دار کار میکرد و بعد از اینکه اطلاعات کافی نسبت به اون کارخونه‌دار رو به دست آورد، اون کارخونه‌دار رو و خانوادش رو به واسطه این باندی که تشکیل داده بود گروگان گرفت. اما از خوششانسی اون کارخونه‌دار بعد از 10 الی 12 روز اونها آزاد میشن و این باند لو میره. و جالبتر از همه اینه که این باند بعد از دستگیری به قید وثیقه آزاد شدن و همشون به رشت اومدن تا خودشونو گم و گور کنن و ردی از خودشون به جا نذارن یا دوباره دستگیر نشن. اما اصالتاً رشتی نیستن، بلکه اهل کرجن. سال 1401 حال مادر بزرگ خانواده به شدت وخیم میشه، هم روحی هم جسمی، و دیگه به هوش نمی اومده و این باعث میشه که خانواده به شدت نگرانش بشن، التماس کنن که زنگ بزنید به اورژانس، حداقل مادرمون رو نجات بدید، از جون این بگذرید و کمکش کنید، بذارید درمان شه، ما قول میدیم هیچی نگیم، صحبت نکنیم. و بالاخره در نهایت فاطمه دلش میسوزه و با اورژانس تماس میگیره، اما قبلش با تک تکشون اتمام حجت میکنه که اگر اورژانس پاشو گذاشت توی خونه و شماها حرفی زدید یا چیزی از خودتون بروز بدید که باعث شک مامورین اورژانس بشه، مادرتون رو با آمپول هوا میکشیم. بعد از رسیدن اورژانس و معاینه مادر بزرگ خانواده متوجه میشن به قدری حالش وخیمه که باید فوراً توی بیمارستان بستری شه و همینجا بود که گروگانگیرها برای اینکه لو نرن مجبور بودن قبول کنن این مادر بزرگ به بیمارستان منتقل شه و از طرفی نور امیدی توی دل زینب روشن شده بود بابت اینکه اگر مادرش توی بیمارستان بستری میشد قطعاً نیاز به یک همراه خانوم داشت و طبیعیه که گروگانگیرها بهش اجازه میدن به عنوان همراه با مادرش به بیمارستان بره و ازش پرستاری کنه. و توی ذهن خودش میگفت اگر رفتم بیمارستان اونجا به یه نفر میگم و ازش کمک میخوام و خانواده‌مو نجات میدم.